مسجد پادشاهی و یا مسجد عالمگیری یکی از مساجد تاریخی پاکستان است. در شهر لاهور واقع شده است. مسجد پادشاهی به دستور اورنگزیب عالمگیر، آخرین امپراتور گورکانی هند، در سال 1673 میلادی 1050 شمسی ساخته شد و از بناهای مهم معماری اسلامی در پاکستان به شمار می رود. مسجد پادشاهی پس از مسجد شاه فیصل که در اسلام آباد واقع شده دومین مسجد بزرگ در پاکستان و جنوب آسیا و پنجمین مسجد بزرگ جهان از جاذبه‌های مهم گردشگری پاکستان به شمار می رود. نقل قولی در پنجاب وجود دارد که میگه اگر لاهور را نبینی انگار که پاکستان را ندیده ای و اگر مسجد پادشاهی را نبینی انگار که لاهور را ندیده ای. در حقیقت میتوان گفت که هنگام ورود به شهر تاریخی لاهور امکان ندارد که ساختمانی با رنگ آجری دیده نشود. گردشگران و مسافران هنگام ورود به لاهور چشمشان به این مسجد زیبا میخورد. 7 مسجد قدیمی مسلمانان دنیا به عنوان مفاخر معماری و عجایب مهم جهان معرفی شده‌اند. مسجد پادشاهی لاهور در کشور پاکستان یکی از این عجایب هفتگانه جهان اسلام است. زیبایی این مسجد تاریخی دیدنی و ستودنی است و یکی از آثار تاریخی ماندگار در شبه قاره هند است. کتیبه فارسی بالایی در ورودی مسجد به خط سلس و نستعلیق است. خبر می‌دهد که ساخت این مسجد در سال 1084 هجری قمری توسط برادر رضایی اورنگزیب، مظفرحسین معروف به فدایی خان کوکه به پایان رسیده است. از مسجد پادشاهی به عنوان نقطه تحولی در تاریخ و یک جاذبه توریستی بزرگ که همه شکوه و زیبایی دوره مقبول در آن متمرکز شده یاد می‌شود. مسجد پادشاهی گنجایش حدود 50,000 نمازگزار را دارد و معماری آن به سبک معماری دوره گورکانی یا مغولی است که ارتباط زیادی با معماری ایرانی دارد. مسجد پادشاهی یکی از شاهکاری معماری، کاشیکاری و نجاری ایرانی است و ظاهر و حالتی شاخص، وسیع و با شکوه دارد. نمای خارجی مسجد پادشاهی را با سنگ‌های حکاکی شده تزیین کردند و به ویژه از فرم لوتوس بهره گرفتند که شکل عمده آن برجسته است. لبه بالایی دیوارها با کنگره‌های زیبایی آراسته شده است و سنگ مارمر بر زیبایی بنا افزوده است. در تزیینات داخلی از گچکاری‌های زیبا، تزیینات و نقش و نگارهای اسلیمی و منبتکاری و نقاشی روی دیوار استفاده شده است. دیوارهای مسجد پادشاهی از آجرهای کورهای پخته شده و ساروج است که روکشی از سنگ شنی قرمز دارد و پایه ستونها از سنگ‌های مارمر رنگارنگ هستند. برای پوشاندن کف اصلی حیاط از آجرهای کورهای پخته شده استفاده کرده بودند که در مرمتی که طی سالهای 1939 انجام گرفت با سنگ‌های شنی قرمز جایگزین شد.